سلام، بازم خوش آمدین. خلیل صدیقی هستم. ادامه میتیم به برنامه. پریمیر رو دوباره اوپن میکنیم. خب میایم موضوعی از منوی ادیت است. بخش منوی ادیت البته بیشتر شما با این آپشن کامنت ها آشنایی دارین، مثل اندروید و کات کاپی پیست و غیره. مثلا اگر ما یک کلیپ دیلیت کنیم پس میتونیم اندو کنیم. ریدو کات وقتی کار میکنین که بخواین یک کلیپ ها کات کنین، پس میتونین اندو پس میارین. کاپی یک کلیپ پس انتخاب میکنین، میگه کاپی، میای مثلا میگه در این قسمت پیست به این شکل. اگر بخوایی که در بین دو کلیپ باشه میگی پیست انسرت به این شکل. پس این کنترل زید پیست اتریبیوتس وقتی کار میکنین که شما بخواین مثلا در این کلیپ یک افکت را که شما کار میکنین میای نوشته میکنین لنز. شما میتونین لنز فلار در این قسمت ایجاد کنین و پس امیره سلیکت کرده کاپی کنین و میخواین که در این کلیپ امی لنز پیست شوه. میگن پیست اتریبیوتس، تنها لنز شم میگن کاپی کردیم و را پیست کنم، پیست شد. برای کنترل از لنز یا افکت شما میتونین از قسمت کنترل افکت یا افکت کنترل استفاده کنین. خب موضوع دیگه از به نام کلیر. پس میتونین یک کلیپ پاک کنین، کلیر میگیرین و ریپل ادیت وقتی کار میکنین بخواین که بین دو کلیپ فاصله وجود داشته باشه و فاصله سلکت شوه میگن که ریپل دیلیت. بخش دیگه از به نام دوپلیکیت. میخواین که در داخل پروژکت یک کلیپی را که یک کپی میخواین بردارین میگن دوپلیکیت به این شکل. موضوع دیگه از سلکت آل تمام شد انتخاب میکنین، دی سلکت آل از سلکت میکشین. فایند میخواین پیدا کنین، مثلا ما میخوایم که پیدا کنیم یک کلیپی که نامش به یاد ما باشه، میگیم که کلیپ ریپورت بر ما پیدا کن. میریم در ادیت میگیم فاین. شما نیم میگیرین با کمک نیم میاین در قسمت نوشته میکنین فاین وات نوشته میکنین ریپورت. اینجا بر ما پیدا کرد، پس این کنسل میکنیم و میایم یک آپشن دیگه هم کار میکنیم. میگم لیبل از کدام رنگ باشه، میگم وایولت و میایم اینجا البته سایز زیر هم خورد میکنیم و کلیپ HD پرسنتون هم رنگ میتیم، میگم رنگ از روز باشه. و حالا میگم از لحاظ رنگ روز بر ما پیدا کن. فاین میگم لیبل میگم روز. اوکی، روز بر ما پیدا کرد. به می شکل اگر ضرورت باشه باقیش هم میتونین کار کنین. این پس کلوز میکنیم. میریم موضوع ادیت. بخش دیگه از فاین فیسز. میخوایم دی قسمت یک فاین بسازیم، میریم در ادیت میگیم فاین فیسز، نوشته میکنیم که کلیپ ریپورت بر ما پیدا کن. میبینیم بر ما پیدا کرد یک کلیپ هست به نام ریپورت به این شکل. موضوع دیگه از به نام لیبل شما قبل هم در بخش فاین آمدی دیدین و حالا میتونین کار کنین که میخواین که لیبل زیر یک رنگ به خواست کستوم باشه یا دلخواهتون باشه فارست به این شکل. موضوع دیگه از ادیت اوریجینال وقتی کار میکنین بخواین که یک تصویری که در قسمت آورده باشین، میریم فایل و امپورت، میریم در پیکچرز، مثلا این پیکچر انتخاب میکنیم و این پیکچر میاریم در این قسمت یوز میکنیم. حالا ما میخوایم که همین پیکچر رو ادیت کنم. البته ادیت از لحاظ پریویو، ادیت اوریجینال پریویو میکنه براتون. اگر میخواسته ادیت از لحاظ کلر، سایز و غیره بازو وقت ادیت این ادوبی فوتوشاپ. اگر ساوند یا میوزیک باشه شما میتونین ساوند یا میوزیک هم تنها آدیوش میگین ادیت این ادوبی آدیشن. وقتی شما ان لینک کنین و تنها آدیو را انتخاب کنین میین ادیت میگین ادیت این ادوبی آدیشن. البته آدیشن هم یک برنامه بزرگ که در بخشی از ساوند کار میشه
که بیشتر دستیشن رادیو استفاده میشه و تلویزیون هم. بخش دیگه از کیبورد شارکتس پریفرنسز میتونیم با کمک از این شارکت با آپشن های کامنت های دلخواه خودتان بتین. مثلا میگم که میخوایم شارکت بتیم با مینوی از فایل با بخش از ریورت. مثلا شارکت چی باشه؟ میگم شارکت ریورت باشه F12 به این شکل و میگم اوکی. وقتی میریم در فایل میبینیم ریورت F12 شارکت گرفته است. خب این بود بخش از مینوی ایدیت، مینوی پروژکت. بعد از یک وقفه